سلام دوستای گل، خوش آمدین در ماهین ولوگ. شما ما در چینل خوش آمدید میگم. دوستا اگر چینل ما تابالی سبسکرایب نکردین پلیز چینل ما سبسکرایب کن، لایک کن، شیر کن. دوستا من امروز برای شما یک ساده آسان رسیپی کدو دال چنه شیر منم. بسیار آسان است و زود پخته میشم. خب برای زو که است ما 1 کیلو کدو را گرفتم، پیش کٹ کرده اشتم. دیگه اینی هم میگردیم که کدویا اینی هم یک 3 قاشق که است ټماټر پیست، اینی سیر کده 3 دانه سیر، 1 دانه مرچ، اینی هم 2 در درمیانه پیاز کٹ کردم. اینجا هم که میگردیم شما مساله دیگ، نمک هست به ضرورت، اور اینی که هم است زیره پاودر است. اور اینی نیم کپ روغن ما گرفتم، چرا کدو که است زیاد روغن در کار نداره. اینیم 1 مگه دالچنه را ما که است نیم گنته پیشتر کده میلم تاکه خوب نرم شونه. خود دوستا اینجا هم که میگنین پیاز را ما منی روغن انداختم. دیگه پیاز را یک حلقه زرد منی و قدر تیز رنگ نه، باز همین تر خالی یک حلقه. اینجا دالچنه را ما اشتم نرم شده. اینجا پیاز ما رنگشی کم بدلی شده، باز ما منیش اینی کدو را انداختم. سیر، مرچ، یک ناره میتر تمامیش یک جای منداختی، ټماټر هم میتر بلیش منداختی اور مسالهش هم منداختی. منیزی آو نمنداختیم و چرا که کدو خود چی آو بدرنه اور کدو که دا آوی خود خوب پخته میشه و مزهش خوب شمایه. منیش که آو بنداختی کم آو مزه مایه، خوب نمایه. دیگه اینجا هم که شما میگردین ما تمامیش را میکس کردم. باز اینالی هم را که سرشی بند کده بلی گو نیم گنته وری هم تا ده هلکی آنچ میلم که خوب خودچی پخته میشه. آوشم کدو خودچی آو بدرنه، خودچی خوب مزدار پخته میشه. باز اینالی که میگردین شما ما سر زربان کده میلم، اینالی کدو خودچی خوب آو بدر کده. این کدوی ما یک نیم گنته بعد انتر خوب مزدار پخته شده، آوش خشک شده. باز ما منیزی اینی داله که ما نرم کده بودم بازی قدزی میکس منم. اینالی رو گرفتم میکس کردم. باز گو 5 منت وری ارمیلم که یک جوش کنه. باز ما تایش بندم. اینی تا که میگردین اینالی اینجی این کدوی ما دالچنه خوب مزدار تیار شده. دوستا جایشم خالی. پلیز چینل من اگر لایک سبسکرایب نکردین پلیز سبسکرایب کن، شیر کن، لایک کن. خدا حافظ دوستا، خیال خوب بیلین زیاد تا نیکست ویدیو ما دیگه. خدا حافظ.